هیچ وقت فکر کردی وقتی پاتو بذاری تو میدان سرخ مسکو، پشت این دیوارها و گنبدهای رنگی چه داستانهایی قایم شده؟ تو این ویدیو با هم از دل میدان سرخ میریم تا قلب کرملین، کلیسای افسانه‌ای سن باسیل، مقبره لنین، رد پای استالین و جنگ جهانی رو از نزدیک میبینیم. کنار تصویری که خودمون گرفتیم، یک تور لیدر ایرانی مقیم مسکو برامون قصه های پشت این بنا رو تعریف میکنه، چیزهایی که تو هیچ تور معمولی نمیشنوید. اگه مسکو برات فقط چند تا عکس بود، این ویدیو نگاهت رو عوض میکنه. تا آخرش با ما بمون. برج اسپاسکایا روبروتونه، مجموعه وسط مجموعه کرملین هست با دیوارهای سرخ که در اطرافش هستش. مقر فرماندهی آقای پوتین در اون ساختمونی هستش که سمت راست در داخل مجموعه کرملین قرار داره. اون گنبد گردرنگی که بالاش پرچم سیاسی کشور روسیه نصب هست. اگر یادتون باشه توی شهر قبلی در مورد عقاب دوسر و نمیدونم داستانا براتون صحبت کردم که نمادی هستش که از زمان خاندان رومانوف شروع شد، در دوران کمونیسم عملاً دیگه کارکردش از دست داد و ستاره و گندم و داس چکش جاشو گرفت و امروزه 2 مرتبه وسط پرچم سیاسی کشور روسیه در بالای کاخ کرملین نصب هستش. برج اسپاسکایا که مقابل شما هست یکی از ورودی‌های کرملینه، یه دوره خروجیش بود و حالا در دوره‌های مختلف برای کارکردهای مختلف ازش استفاده کردن. 4 تا ساعت در دور تا دور برج نصبه و در گذشته بالا محل دیدبانی بوده. اون برجایی که با اون ستاره‌ای که بالاست در دوران استالین نصب شده. این بالا عقاب دوسر بود که بعداً جایگزین شد در دوران استالین با ستاره. این ستاره‌ها گردونن، یعنی اگه 10 دقیقه دیگه بهش نگاه کنی می‌بینی چرخیده. به هر حال اون کاخی در اونجا هستش، کاخ کرملین. خیلی توی اخبارا میشنوین 100% کاخ کرملین، منظور همین کاخ هست که بالاش پرچم سیاسی کشور روسیه نصبه. خیلی‌ها به اشتباه میگن که آقا هر وقت پرچم بالا باشه یعنی پوتین داخل کاخه، که این اصلا یک اشتباه فاحشه. اصلا هیچ وقت آدم به این مهمی نمیاد بگی که آقا من اینجام، حواستون جمع باشه یا نباشه. چیز جالب بهتون بگم، همونجوری که گفتم اینجا امنیتی ترین نقطه در کشور روسیه است. پارسال چند تا از مسافرای ما همینجا جشن تولد گرفتن، بشبشه هوا کردن تا 4 صبح تو بازداشتگاه بودن. بنابراین از این داستانا داشتیم. برگردیم به سمت مهمترین آیتمی که تو میدون سرخ هستش، یعنی کاخ کلیسای سنت باسیل، کلیسایی با 9 گنبد و 9 محراب. یعنی عملاً این یه دونه کلیسا نیست، 9 تا کلیساست، یعنی مجموعه از 9 محراب که هر کدوم از اینا اگر داخلش قرار بگیریم پله‌های گرد دایره‌ای داره، میره بالا و میاد پایین و هر کدومش یک محراب جداگانه داره. برای اولین بار در دوران ایوان 4، یعنی ایوان گروزنی به زبان روسی، به زبان فارسی ترجمهش میکنن ایوان مخوف، که البته خیلی هم ترجمه درستی نیست، بیشتر گروزی به معنی چیز خیلی قدرتمند میشه. معماری میاد و معمار روس در سازه‌ای به اسم کلیسا میاد از گنبدهای طلایی و نقره معمول در کلیسا که استفاده میشده برای اولین بار اغراق در طرح و رنگ، اونم در سازه به اسم کلیسا میکنه که بسیار بسیار یه چیز عجیبی بوده در نوع خودش در زمان خودش. خیلی معتقدن که در حقیقت دیزنیلند هم توی فرانسه ایدهش رو از روی همین کلیسا گرفته. و همچنین این که خیلی خرافات هم در مورد زیاده، مثلا میگن ایوان گروزنی به معمار میگه که آیا میتونی، خبرش میکنه و میگه آیا میتونی یه دونه دیگه نمونه این کلیسا رو بسازی؟ میگه که آره میتونم. دستور میده، جفت چشای این بدبخت رو کور میکنن. حالا اینکه راست و دروغش معلوم نیست که اصلا سندیت خاصی نداره. از همونجا ساختمونای مجموعه گم شروع میشه تا میره تا اون انتها. در این سمت شما مجموعه این مقبره که میبینید مقبره آقای لنین هست. میدونید که ولادیمیر ایلیچ اولیانوف معروف آقای لنین در حقیقت در سال 1917 قدرت رو از رومانوف‌ها به دست میگیره و در سال 1918 به صورت رسمی اولین حکومت کمونیستی رو در روسیه پایه‌ریزی میکنه. ایشون در سال 1922 سکته میکنه، پیاپی تا سال 1924 و در سال 1924 دیگه از دنیا میره. عمر بالاخره لیدری یا رهبریش خیلی کوتاه بود، 1918 تا 1922، 2 سال آخر عمرشون که عملا همه اختیار افتاده بود به دست استالین. ایشون وقتی از دنیا میره ایشون رو به خاک نمیسپرن، بلکه شبیه حیوانات تاکسی درویش میکنن، بدنش رو همه چیزو خالی میکنن و پوستش رو حفظ میکنن، داخل بدنش بالاخره مواد خاصی که مخصوص این کار هستش میگذارن و ایشون مثل یه آدم خوابیده‌ای در داخل این مقبره قرار داره که البته همونجوری که میبینید امروز بسته هستش این مقبره. اگه شما داخلش برید به این صورت ایشون خوابیده و میگن که سالانه
هزاران و چه بسا میلیون ها دلار خرج حفظ و نگهداری این جنازه میشه که ناخوناش تغییر رنگ نده، سیبیلش تغییر رنگ نده، نمیدونم پوستش خراب نشه. و مردم روسیه بعضیشون حتی مخالفینن، به خصوص ارتدوکس ها. کلیسا به شدت مخالف این داستانه، دائم داستان دارن. خیلی فکر میکردن که در 100مین سالگرد فوت این آقا بالاخره ایشونو به خاک میسپرن. میدونن که ایشون در سال 1924 فوت کرد و پارسال 100مین سالی بود که ایشون در اونجا انگار خوابیده و آیا خاکش کردن؟ نه. و همچنان به عنوان نماد کمونیست در اون پیرامید یا مقبره پلکانی خودش در اونجا، هرم پلکانی خودش در اونجا خوابیده. به هر حال همینجوری شما به ترتیب برج‌های اطراف کرملین رو از اون ور می‌بینید تا اون آخر. براتون قبلا تعریف کرده بودم که حتی مغول‌ها این وقتی که مسکو رو گرفتن کل کرملین و اختیار امورات اینجا رو در یک دوره زمانی حتی گرفته بودن که یک کلیسایی در اونجا قرار داره که اسمش کلیسای کازانه، به در حقیقت که یک کلمه مغولی هستش. ما برمیگردیم به ساختمونایی که در اون قسمت قرار دارن که قرمزن، بالاشون عقاب دو سره و اون ساختمون‌ها 3 تا ساختمون پشت سر هم هستن که موزه‌های مختلف درش برقراره. موزه سکه، موزه مومیایی و موزه کتاب که درش برقراره. اون آقا که سنگا رو می‌بینید، سردیسا رو، اون که سردیسی که از همه روشن‌تره، اون قبر استالینه. می‌دونید که استالین که وقتی مرد عینه‌هو لنین کنار همه مقبره به خاک سپردنش. داخل مقبره لنین استالین هم تاکسیدرمی کردن گذاشتن. اما یادتون باشه گفتم خورشچوف اومد علیه خانواده چیز کرد که از کارهایی که کرد استالین رو کشید بیرون، خاکش کرد اونجا و در نتیجه مجسمه‌شو اونجا می‌بینید. اونا آدمای معروف و مختلفی همینجور بری اونجا همه چیز هستن. از اون قسمت اونا که رو دیوار اسمشون رو زده برین جلوتر، یکی از مشهورترین آدما که اینجاست یوری گاگارینه. مثلا این مجسمه ژنرال ژوکوف نخبه نظامی که باعث پیروزی روس‌ها در جنگ جهانی دوم میشه. دوستان اینجا نقطه صفره. عنوان زمان رسمی کشور روسیه در نظر گرفته میشه. 4 جهت شمال، جنوب، شرق و غرب توش مشخصه. اینجا همونجور که میبینید زیر پای ایشون نوشته سیور، یعنی شمال، یعنی همینو بگیریم میریم مورمانسک. و اونجا یوک هست یعنی جنوب، درسته؟ زاپاد شرق و غرب، وستوک یعنی غرب، درسته؟ 4 تا زون زمانی رو داره توی روسیه نشون میده با حیوان و پوشگیاهی منطقه اونجا. مثلا اگر طبق خرافه روسی اگر کسی وسط وایسه سکه بندازه از پشت، اگر بیفته توی یکی از این پلاک‌ها آرزوش برآورده میشه، آرزویی که اون لحظه کرده. اولا که برداشتن این سکه، کسی که میندازه اون سکه رو دیگه نباید برداشت، شگون نداره. یه بندگان خدایی هم هستن که میان برمی‌دارن دیگه. سال 1938 میلادی جرقه‌های جنگ جهانی دوم زده شد. استارتش که زده شد، روسیه هنوز اوایل جنگ توی این جنگ ورود نکرده بود. تمام سعیش هم کرد که اصلا هیچ موقع درگیر مسائل نشه، ولی متأسفانه موفق نشد. حتی روسیه یعنی آقای استالین قرارداد دوستی و همپیمانی با هیتلر داشت که مبادا هیتلر یه موقع به سمتش حمله بکنه. عهدنامه دوستیش رو با استالین پاره کرد و مثل همون عهدنامه‌ای که برجامی که پاره کرد ترام دیگه پاره کرد و از 3 جبهه حمله کرد به کشور روسیه. شما مورمانسک هم بودین اگه یادتون باشه، گفتم به مورمانسک هم حمله کرد. یه عملیاتی معروف به عملیات روباه نقره‌ای توی مورمانسک پیاده کرد که توی اون عملیات هم موفقیت آمیز نبود برای آلمانی‌ها. به هر حال از 3 جبهه به روسیه حمله کرد. روسیه علی‌رغم میل باطنیش درگیر جنگ جهانی دوم شد و مسکو که پایتخت بود عملاً رو به نابودی رفت و انقدر دیگه تخریب صورت گرفته بود که اصلا دیگه داغون بودن این ملت. 900 شبانه روز شهر لنینگراد هم درگیر محاصره بود. از زمین آسمون رو سر این مردم بنده خدا و بدبخت بیچاره میبارید، ولی چنان اتحاد قوی این مردم داشتن که در نهایت هیتلر موفق به باز کردن دروازه شهر سن پترزبورگ یا لنینگراد اون موقع نشد و در حقیقت با شکست با شکست هیتلر در حقیقت مردم اون شهر که فقط میشه گفت یه جورایی 1/3 جمعیتش مونده بودن و همه از بین رفته بودن آزاد شدن.
اینا رو گفتیم که برگردیم به شهر مسکو. نابودی شهر مسکو مصادف شد با پیروزی روس‌ها، چون آمریکا و انگلیس که دیدن اگر علیرغم میل باطنی و نفرتی که از کمونیست‌ها داشتن، دیدن اگر با اینا متحد نشن علیه هیتلر و اگر روسیه سقوط بکنه عملا تراز قدرت به نفع آلمانی ها تغییر میکنه و اوضاع برای انگلیس و امریکا خراب میشه، اومدن و با روس‌ها متحد شدن و کمک کردن و البته این جریان در نهایت منجر به شکست آلمان نازی و پیروزی روس‌ها شد. کشور عملا نابود شده بود. استالین در 8مین سالگرد پیروزی روس‌ها در جنگ جهانی دوم تصمیم گرفت به ساختن این ساختمونی که سمت چپتون می‌بینید. یعنی به ازای 8 سالی یک ساختمون یا برج‌هایی که معروف شدن به برج‌های 7 خواهران استالینی دستور داد بسازن که روحیه خراب مردم در اثر ویرونی شهر یه ذره رو به بهبود بره. این برج‌ها 7 تاش ساخته شد و 8می به دلایل آخرای سال، یعنی آخرین سال زندگی استالین بود و به دلیل طولانی شدن ساخت این برج‌ها که بسیار منحصر به فرد بودن، جایی که من وایسادم بهترین نمای این برج هست. این برج‌ها تا سالها در زمان خودشون معروفترین، منحصر به فردترین و بلندترین برج‌های اروپا بودن. انقدر سبکشون متفاوت و منحصر به فرد بود که هیچ سبکی توی هیچ یک از سبک‌های معماری جا نمی‌شدن و بنابراین اسم اینا رو گذاشتن سبک استالینی. سبکش رو گذاشتن سبک استالینی، تاکید بر تعداد اتاق و آسمان خراشه. بنابراین این ساختمان‌ها در حال حاضر 2 تاشون هتل، یکیشون هتل رادیسون، یکیشون هتل هیلتونه، این 2 تا. یکیشون دانشگاه ملی مسکو که بزرگترینشونه، معروف به دانشگاه MGO یا ماسکو گاسودارتسوی یونیورسیتت. یکیشون که مقابل شما ساختمون وزارت امور خارجه است. ساختمون وزارت امور خارجه هم یکی از بزرگترین این برج ها هستش. اگر به خصوص تو اخبار دیده باشین جلسات آقای ظریف رو با سرگئی لاوروف توی همین ساختمون برگزار میشد. بنابراین این ساختمونی که مقابل شماست ساختمون وزارت امور خارجه هست. 2 تاشون هم که تجاری مسکونی هن. بنابراین تجاری مسکونی، هتل، دانشگاه مسکو و وزارت امور خارجه که مقابل شما هست. همونجور که میبینید نمادهای دوران کمونیست اصلا تخریب نشده و از بین نرفتن و تمام سردرها هم هنوز نمادهای دوران کمونیست رو دارن. بنابراین یکی از برج‌های 7 خواهران استالینی مقابل شماست که گفتم به مناسبت پیروزیشون در جنگ جهانی دوم به دستور استالین با یه بودجه سنگین ساخته شد و حتی همین الانم به تاریخ یکی از خفن‌ترین برج‌ها در اتحادیه اروپا هستند. هیتلر در ساعات پایانی وقتی که دیگه دید که شکستش حتمی هست و چیزی نمونده بود که روس‌ها به اون منطقه‌ای که ایشون و نامزدش یا معشوقش بود برسن و در حقیقت پایان کارش بشه، در حقیقت خودکشی کرد و همراه نامزدش. البته در ساعات پایانی عمرش اینا دیگه با هم دیگه ازدواج هم کردن، حتی خودکشی کردن و دستور دادن که جنازه هاشون رو سربازان آلمانی بسوزنن، جوری که حتی خاکسترشون هم به دست روس‌ها نرسه. البته اسنادی هست، من تو این چند وقت اخیر خیلی برام چون جالب بود خیلی بررسی کردم، مطالعه کردم و رفتم اومدم اینور نگاه کردم مستند، ویدیو، کتاب، اینور اونور، ولی البته به نتیجه خاصی نرسیدم. بلکه اسنادی هست که ایشون خودش نکشته بلکه یکی از بدلهاشو کشت، یعنی کشتن، دستور دادن کشتن و آتش زدن و در حقیقت خودش فرار کرد، به سمت امریکای جنوبی رفت و در اونجا تا پایان عمرش هم بوده. یه آدمی هم تقریبا به اسم مشابهی بوده اونجا که میتونن حدس بزنن که حالا اینا راست و دروغش هیچ کس واقعا نمیدونه. بعضی معتقدن که روس‌ها با توهمات خودشون اینا رو درآوردن، این حرفا رو خودشون درآوردن، ولی خب معلوم نیست. من هیچ سند درستی ندیدم که بالاخره اینا رو تایید بکنه. اون چیزی که الان رسمی‌تر از همه اعلام شده همون خودکشی است. روش دقیقاً شبیه خود ساختمون دستور میدن، پرینت میکنن، میارن نصب میکنن، بعد از اینکه مرمت ساختمون تموم شد کاوه رو برمی‌دارن. گونی آبی و سبز و اینا دیگه نمیکشن روی ساختمون. هنوز به اون مرحله نرسیدن. بعد بیام پیش ما آموزش بدیم. عینه خود ساختمونه، نمای خود ساختمونه درست کردن گذاشتن اینجا. با اروپا مقایسه کنه، پاریسی رفته باشیم، بارسلونای، رومی که اصلا دیگه آدم سرش نمیاره، همه ته سیگاره.
و اینجا شهرهاشون خیلی خیلی گفتم یک همکاری دو جانبه دولتی مردمی فرهنگ مردم بی نهایت تمیز و مرتب و لذت بخش و مطبوعه برای توریست و برای خودشونو، اونم با این برف و بارون و این بورانی که اینا دارن. به هر حال اینجا ما وارد خیابون آربات قدیم یا آستاری آربات شدیم. جایی که من می‌ایستم دقیقاً جلوی تصویر آقای پوشکین هستش، الکساندر سرگیوویچ پوشکین، شاعر روس که ادبیات روسی رو متحول میکنه. موهای فرفری و مجسمه‌های تیرش نشانگر اینه که ایشون دو رگه آفریقای روس بوده که از رگ روسش میره تو خاندان رومانوف و به خاطر همین در حقیقت ایشون در کاخ کاترین در شهر سن پترزبورگ با شاهزاده های خاندان رومانوف بزرگ میشه و درس میخونه. ایشون برای اولین بار اولین شعر انقلابی خودش رو علیه خانواده خودش به خاطر ظلم و ستم و وضعیت خرابی که رعیت داشتن میگه و به خاطر این شعری که میخونه 1 سال زندونی میشه. به هر حال دنبالش بودن، یعنی زیر نظر داشتنش که یه جورایی جمع جورش کنن، قضیهشو تمومش کنن، چون دیدن که یه تهدید برای یه نفر از خود خانواده رومانوف بیاد علیه خودشون بلند بشه. ایشون وقتی با خانم ناتالی ازدواج میکنه چرا اصلا مجسمه‌شو اینجا آوردن گذاشتن؟ به خاطر اینکه وقتی با خانم ناتالی که به شدت عاشقش بوده ازدواج میکنه، در این ساختمونی که پشت سر منه و خونه پدری ایشون بوده، به مدت 2 ماه معسلشو میاد اینجا توی مسکو. خونه زندگی کجا بوده؟ سن پترزبورگ. میاد اینجا 2 ماه معسلش رو در این خونه داشته. اما سرنوشت این بنده خدا چی میشه؟ میگه خب شما میای علیه خانواده خودت اقدام میکنی، آره؟ زندونت کردیم فایده نداشت. یک نقشه قتل بسیار حرفه‌ای، ترور حرفه‌ای براش میکشن. چجوری بابک؟ ببین همین الان گفتم برای دوستان به عقل جنم نمیرسه که آقا بیاد یه همچین تروری طراحی کنه. چیکار میکنن؟ آقا یه نامه میزنن به پوشکین که همسرتون خانم ناتالی با یه افسر فرانسوی در رابطه عاشقانه است. اینم یه نامه میزنه که آقا خودت از زندگی ما بکش بیرون و تموم میشه، اصلا ماجرا ختم میشه، تموم میشه، میره دنبال کارش. ولی این تو بک‌گراند ذهن این آقا میمونه تا چند وقت دیگه در ادامه این برنامه‌ریزی ترور حرفه‌ای در یک جشن مهمانی در کاخ یکی از شاهزادان میبینه ناتالی داره با همون افسر فرانسوی داره میرقصه. اینا همه طراحی شده بوده، در حالی که خب رقصیدن با شاهزادا با هم دیگه خیلی طبیعی بوده، ولی برای ایشون با اون بک‌گراند ذهنی دیگه طبیعی نبوده. میاد جلو و اون افسر فرانسوی رو دعوت میکنه به دوئل. در اون زمان خانواده رومانوف دوئل رو ممنوع اعلام کرده بودن، غیر قانونی اعلام کرده بودن، اما به هر حال ایشون میاد اون دوئل رو دعوت میکنه این بنده خدا رو، و بنده خدا که نه بنده خدا خودش بوده. به هر حال اون افسر دعوت میکنه به یک دوئل عشقی. آخرین کافه زندگیش رو در کافه پوشکین سن پترزبورگ میخوره، میان به سمت هم دیگه شلیک میکنن. این بیچاره سر کارش با دفتر قلم و نویسندگی شاعری، اونم که خب افسر نظامی بوده، سر کارش با اسلحه و این تشکیلات. پوشکین تیر میخوره و در سن 38 سالگی از بین میره بیچاره. تو همون 38 سالگی ببین چه کرده این آقا. ادبیات روسیه رو شخم زد ایشون رو معادل سعدی در ادبیات ایران در نظر میگیرن. بسیار بسیار آدم فرهیخته‌ای بوده. یک ادبیات کوچه بازاری روسیه رو تبدیل به یک ادبیات بسیار غنی و با کلاس و آدابدون میکنه این مردم رو. یعنی ایشون استارتش رو میزنه و میره جلو توی 38 سال عمر با عزت. و به همین دلیل که مجسمه ایشون هم در اینجا گذاشته شده. سرنوشت ناتالی چی شد؟ آیا واقعا به نظر چجوریه که من الان میگم این ترور بوده، نمیگیم آقا ایشون شد و واقعا این بوده و فلان اینا؟ چون هرگز خانم ناتالی دیگه با هیچ کسی در رابطه عاشقانه دیده نشده، نه با هیچ کس، و هرگز هم بعد از ایشون ازدواج هم حتی نکرد. و همینجا بعدن مردم کم کم پی میبرن که بابا این بدبختو براش پاپوش درست کرد. این مرگه با اون مرگ استالین به فرض مثال اینا جزو مرگ‌های مشکوک تاریخن. هیچ کس به قاطعیت نمیاد بگه آقا یارو ترور کردن، اما هیچ شبیه مرگ عادی هم نیست. ما وارد خیابون نیکولسکی شدیم دوستان. یه خیابون خیلی بامزه واکینگ استریت که از این ور میره به بالا میخوره به مرکز خرید یوروپیسکی و از این ورم میخوره به میدان سرخ. این حواشی کلا میدان سرخ به حساب میاد. اوه. خب این خیابون به خاطر اون ریسه بندی چراغایی که کردن تو سالهای گذشته شهرت پیدا کرد و از این داستانا و چه میدونم تو اینستاگرام اینا خیلی بهش پرداختن. به هر حال دقیقاً روبروی ما یکی از برجک‌های میدان کاخ کرملین هست، مجموعه کرملین، نه فقط کاخ کرملین. ما توی این خیابون بار
یکی دو تا کلاب حالا معمولی، چیزهای مختلف داخل این خیابون هستش و برای پیاده روی و استراحت توی یک کافه رستوران خیلی باحال جای بدی نیست. به هر حال میدان سرخ گفته میشه به عبارتی دومین میدان بزرگ جهان بعد از میدان چی؟ بعد از میدان تیانانمن در چین، در پکن. دومین میدان وسیع جهان هست که شما میتونید 1 ساعت توش قدم بزنید که کلشو کاور کنید. سومین میدون حالا به خاطر مصطفی همون نقش جهانه، خاطر که مصطفی ناراحت نشه سومیش دیگه نقش جهانه. از نظر وسعت که البته اونم توش باز اختلافه، ولی ما دیگه چون ایرانی هستیم میگیم این قبوله، بقیه قبول نیست. به هر حال میدون همونجوری که خدمتتون گفتم در گذشته کانسپتش تقسیمات شهری نبوده، بلکه کانسپتش یک مجموعه ای از مکان مذهبی، حالا یا کلیساست یا مسجد یا حالا کنیسه بسته به مذهب مردمون اون منطقه، مجموعه ای از کاخ و مجموعه ای از بازار یعنی مرکز خرید. 3 ضلع حکومتی در جهان: مذهب، اقتصاد و این شاهزاده کاخ. حالا مطلب این 3 تا یه مملکت رو هم دیگه اداره میکنن. ما در میدان شرق نقش جهان هم درست همین فاکتورها رو داریم. مسجد شاه که البته الان بهش میگن مسجد امام، مسجد شیخ لطف الله هست و مسجد کوچولو، کاخو داریم که کاخ عالی قاپو هست و بازار رو داریم که بازار قیصریه هست. درسته؟ که البته اون میدان نقش جهان بسیار میدان فوق‌العاده‌ای هست، بسیار فوق‌العاده است، خودش اصلا جزئیات و آیتماش اصلا منحصر به فرده برای توریستا. اگر تا اینجای ویدیو همراه ما بودی واقعا ممنونم. یعنی مسکو برات جذاب بوده. اگه این سبک ویدیوها رو دوست داری همین الان ویدیو رو لایک کن، کانال طلا و حبیبین اتباع رو سابسکرایب کن و توی کامنت ها برامون بنویس اگر فردا مسکو باشی اول میری میدان سرخ، کرملین یا جای دیگه. همین کامنت ها کمک میکنه این اپیزودهای روسیه رو ادامه بدیم. حالا اگه میخوای از دل میدان سرخ بری تو موزه زیرزمینی شهر، روی ویدیو بعدی یعنی متروی مسکو، موزه زیرزمینی شوروی برای گردشگران ایرانی کلیک کن. اونجا ایستگاه به ایستگاه با هم میچرخیم. و برای اینکه ویدیو بعدیمون درباره اینکه چطور با کارت ایرانی از آبربانک‌های روسیه روبل بگیری و از دست ندی، حتما زنگوله رو روشن کن.